سلام و همگی. تا حالا پیش اومده که بخواین از کارهای هر روزتون به انگلیسی بگین ولی یهو گیر کنین که خب چی باید بگم، از کجا شروع کنم؟ امروز قراره دقیقاً بریم سراغ همین موضوع و کلید حل این مشکل رو با هم پیدا کنیم. زمان حال ساده. با من همراه باشین تا ببینین چقدر راحت میشه در مورد زندگی روزمره حرف زد. خب این سوالی که روی صفحه می‌بینی این سوال خیلی از ما هست. مگه نه؟ همیشه موقع حرف زدن از کارهای روزانه یکم مکث می‌کنیم. ولی بذارین یه خبر خوب بهتون بدم. جوابش خیلی ساده‌تر از چیزیه که فکر می‌کنین و توی یه گرامر خیلی پایه‌ای قایم شده. وقتی حال ساده رو یاد بگیرین، انگار یه ابزار فوق‌العاده دستتون میاد که باهاش نه فقط از برنامه روزانه‌تون، بلکه از عادت‌ها و حتی حقایق کلی هم خیلی راحت حرف بزنین. خب، بریم سراغ بخش اول. اصلا این زمان حال ساده که میگیم چی هست؟ بیایم ببینیم این ابزار مهم و کاربردی چطور کار میکنه و چجوری زندگی روزمره ما رو به انگلیسی توصیف میکنه. ببینین تعریفش خیلی سرراسته. ما از این زمان برای حرف زدن در مورد چیزایی استفاده میکنیم که یا همین الان دارن اتفاق میفتن یا اینکه به طور منظم و همیشگی تکرار میشن. یعنی چی؟ یعنی مثلا کارهایی که هر روز انجام میدیم، عادت‌هامون یا حتی حقایق علمی ثابت. خیلی ساده است، درسته؟ خب حالا دقیقاً کجاها به کارمون میاد؟ اول از همه عادت‌ها و کارهای روتین. مثلا اینکه من هر روز صبح قهوه می نوشم. این یه عادت ثابته. دوم برای حقایق کلی و دائمی، چیزایی که همیشه درستن، مثل اینکه خورشید از شرق طلوع میکنه. این یه حقیقت، تغییری نمیکنه. سوم برای کارهایی که تکرار میشن، مثل برنامه کاری بانک‌ها که ساعت 9 باز میشن. و جالبه بدونین حتی برای رویدادهایی که برنامه زمانبندی مشخصی دارن، مثل اینکه قطار ساعت 5 حرکت میکنه. اینا کاربردهای اصلی و روزمره حال ساده هستن. اینم از نقشه راه امروزمون. خیلی سریع ببینیم قراره چیکار کنیم. اول میفهمیم حال ساده چیه، بعد میریم سراغ جمله‌های مثبت و اون قانون معروف S. بعدش منفی کردن و سوالی کردن رو با don't, doesn't و do, does یاد میگیریم. آخر سرم یه جمع‌بندی و تمرین کوچیک داریم. پس بزن بریم. خب رسیدیم به بخش دوم، جمله‌های مثبت. اینجا جاییه که پایه‌های اصلی رو میسازیم و با مهمترین قانون حال ساده آشنا میشیم. حواستون رو جمع کنین. خب این جدول همه چیز رو خیلی واضح نشون میده. ببینین چقدر ساده است. برای فایل‌های I, we, you و they، فعل به همون شکل ساده و اصلی خودش میاد. Work, like, read, live. هیچ تغییری نمیکنه. اما و این اما خیلی مهمه، به محض اینکه فاعل ما بشه he, she یا it، یعنی سوم شخص مفرد، یه اس کوچولو میچسبه با آخر فعل، میشه works, likes, reads, lives. این نکته رو واقعا باید با ماژیک فسفوری هایلایت کنین. بهتون قول میدم رایج‌ترین اشتباهی که زبان آموزا میکنن فراموش کردن همین اس ساده است. پس اینو تو ذهنتون هک کنین. هر وقت فاعل جمله he, she یا it بود، زنگ خطر اس باید تو سرتون به صدا در بیاد. البته همیشه فقط یه اس خالی اضافه نمی کنیم. یه چند تا قانون املایی کوچولو هم داریم که باید بدونیم. اگه آخر فعلتون صداهایی مثل اس، ش یا چه داشت، به جای اس باید es اضافه کنین، مثل watches. یا مثلا اگه فعل به یه حرف بی صدا و بعدش وای ختم میشد، اون وای حذف میشه و به جاش ies میاد، مثل study که میشه studies. چند تا استثنای خیلی مهم هم داریم، مثل go که میشه goes، do که میشه does و have که کلاً شکلش عوض میشه و میشه has. اینا رو باید به خاطر بسپارین. اینم یه مثال عالی. ماریا speaks 4 languages. خب ماریا کیه؟ شی دیگه، درسته؟ پس فعل speak باید اس بگیره و بشه speaks. به همین راحتی. یه مثال دیگه که قشنگ جا بیفته. My brother works in a bank. خب my brother یعنی he. پس فعل work باید بشه works. اون شکل غلطش رو هم گذاشتیم که ببینین و یادتون بمونه که دیگه هیچ وقت این اشتباه رو نکنین. خب جمله‌های مثبت رو که یاد گرفتیم. حالا بریم سراغ بخش سوم، جمله‌های منفی. میخوایم ببینیم چطور باید بگیم نه. اینجا پای فعل‌های کمکی به ماجرا باز میشه. کلید منفی کردن جمله‌ها تو این 2 تا کلمه جادوییه. don't و doesn't. به اینا میگیم فعل کمکی.
انگار 2 تا دستیارن که میان به فعل اصلی ما کمک میکنن تا بتونه معنی منفی بده. قانونش خیلی شبیه همون قانون S هست. برای I, we, you و they خیلی راحت از don't استفاده میکنیم. اما برای he, she و it از doesn't. ولی یه نکته فوق‌العاده مهم اینجاست. وقتی doesn't میاد توی جمله، اون اس سوم شخص رو از فعل اصلی میدزده. یعنی فعل اصلی به شکل کاملا ساده خودش برمیگرده. میبینین؟ doesn't work، نه doesn't works. به این مثال نگاه کنین. Sarah doesn't have a car. Sarah یعنی she. پس از doesn't استفاده کردیم. حالا فعل اصلیمون چی بوده؟ have، که تو حالت مثبت برای she میشه has. ولی چون doesn't اومده، فعل به شکل سادهش یعنی have برگشته. پس میشه Sarah doesn't have. خیلی نکته مهمیه. و حالا بخش 4، چطور سوال بپرسیم. اینجا هم همون دستیارای قبلی یعنی do و does به کممون میان. فقط یه جابجایی کوچیک داریم. ساختار سوالی کردن از منفی کردنم راحت تره. فقط کافیه do یا does رو برداریم و بذاریم اول جمله. تمام. قانونم دقیقاً همونه. do برای I, you, we و they و does برای he, she و it. و باز هم یادتون نره وقتی does میاد اول جمله فعل اصلیمون کاملاً ساده میاد و اس نداره. یه سوال خیلی پرکاربرد که هر روز ممکنه بشنویم یا بپرسیم. چون داریم از you سوال میکنیم، از do استفاده میکنیم. What do you usually do؟ میبینین چقدر تو مکالمات روزمره به کار میاد؟ و یه مثالم با does ببینیم. Does your father have a car؟ اینجا your father یعنی he، درسته؟ پس سوالمون رو با does شروع میکنیم. و دوباره دقت کنین، فعل اصلیمون have هست، نه has، چون does اومده و اون اس رو گرفته. خب به بخش آخر رسیدیم، خلاصه و تمرین. وقتشه که تمام چیزایی که یاد گرفتیم رو مثل قطعات پازل کنار هم بچینیم و یه تصویر کامل داشته باشیم. این جدول یه جورایی برگه تقلب شماست. یه نگاه کلی و عالی به همه چیز. حالت مثبت، منفی و سوالی رو برای فاعل‌های مختلف کنار هم گذاشتیم. پیشنهاد میکنم از این اسلاید یه اسکرین شات بگیرین یا یه جا ذخیره‌اش کنین. هر وقت شک کردین یه نگاه سریع بهش بندازین و مشکلتون حل میشه. اگه بخوایم کل این ماجرا رو توی یه فرایند 3 مرحله‌ای خلاصه کنیم، این میشه چک لیست شما. هر وقت میخواین یه جمله حال ساده بسازین، این 3 تا کار رو بکنین. اول فاعلتون رو پیدا کنین. دوم، اگه جملتون مثبت و فاعل he, she یا it هست، یادتون نره که s رو به فعل اضافه کنین. و سوم، اگه جملتون منفی یا سوالیه، فقط کافیه don't/doesn't یا do/does رو بیارین اول جمله. به همین سادگی. و اما نکته کلیدی و آخر، اگه بخوام کل این بحث رو توی یه جمله خلاصه کنم، همینه. روی 2 چیز مسلط بشین. یکی قانون اس برای سوم شخص و دومی استفاده درست از دو و داز برای منفی و سوالی کردن. اگه همین دوتا رو خوب یاد بگیرین، بهتون تبریک میگم. شما زمان حال ساده رو کاملاً بلدین. خب حالا نوبت شماست که دست به کار بشین. بهترین راه برای اینکه این مطالب تو ذهنتون بمونه تمرین کردنه. پس همین الان برین تو قسمت کامنت ها و به این سوال به انگلیسی جواب بدین. What is your job؟ منم میام و جواباتون رو میخونم. منتظرتونم.